پدرم دروغگوی بود. میدونی چرا؟ وقتی از کار به خانه می آمد می پرسیدم پدر جان خسته هستید؟ خسته شدید؟ می گفت نه جانی پدر. وقتی می دیدم به فکر فرو می رفت می پرسیدم پدر جان مشکلی دارید؟ می گفت نه جانی پدر. وقتی سری دسترخوان می نشستیم خور بچم گویان هر چی رو به من میداد میوه میداد میپرسیدم شما نمیخورید پدر؟ میگفت سیر هستم جان پدر. وقتی بازار میرفتیم باری سنگین را میگرفت باری وزنین بود میپرسیدم که پدر جان وزنین نیست؟ میگفت نه جان پدر. وقتی عید میشد یاد دارم وقتی یگان عید میشد برای ما لباس نو میخرید ولی برای خودش همان کهنه را می پوشید. می پرسیدیم که پدر برای ما لباس نو خریدید برای خودتان نمی گیرید لباس نو؟ می گفت دوست نمی دارم همان بس است. روزها و سالها گذشت. من بزرگ شدم کلان شدم. یک بار فهمیدم که پدرم دروغ می گفت. پدرم دروغ می گفت. خسته می شد مشکلی داشت مریض بود بارهای زندگی سنگین بود غذای خوب را دوست می داشت استراحت را دوست می داشت اما به خاطر ما دروغ می گفت که خوش باشیم. به خاطر ما نخورد نپوشید. به خاطر ما نه گرم گفت نه سرما شب و روز کار کرد تا ما گرسنه نمانیم. به خاطر ما مهاجر شد تا از دیگران قفا نباشیم. به خاطر ما به همه سختی های زندگی تاب آورد. به خاطر ما موی های سرش سفید گشت پیر شد. اما ما بر عوض این همه چی کردیم؟ یک بار سوال بکنید چی؟ صد افسوس به قدر پدر برسید وگرنه شما هم پدر می شوید بعد می فهمید پسر گر شد پدر قدرت بداند بدان زیر قدومت سر بماند. پدر ببخشایم اگر کردم خطای. پدر جان ای پدر جان ای پدر جان. قدر تو اگر ندانم ای پدر برده ای نانت مرا کور کند آتشک آید زند چشم مرا گر نسوزم زنده بر گورم کند